سلام عرض کنم خدمتون. با جلسه 15 از رویت معماری در خدمتون هستم. توی این جلسه قراره با هم صحبت کنیم، ببینیم تا حالا فکر کردین که چه انواع ترسیم دیوار به چه شکلیه، چطوری میتونیم انواع دیوارها رو ترسیم کنیم. دیوارهامون مثلا بیزی شکل باشن، دایره شکل باشن، آرک داشته باشیم تو دیوارهامون، و اینکه بیایم یاد بگیریم دیوارهای سازه‌ای با دیوارهای معماری چه تفاوتی داره و دیوارها تا چه ارتفاعی میتونن ادامه پیدا کنن، تا چه ارتفاعی نمیتونن ادامه پیدا کنن، دیوارهای متصل به لول ها چی هستن و دیوارهای غیر متصل به لول ها چه دیوارهایی هستن. قبل از اینکه من بخوام آغاز کنم به این تدریس این جلسه، ازتون تقاضا دارم که اگر ما رو در یوتیوب دنبال میکنید حتما فیلم های ما رو لایک بفرمایید و کانال ما رو سابسکرایب کنید. اما اگر ما رو در آپارات تماشا میکنید کانال ما رو دنبال کنید و فیلم های ما رو لایک بفرمایید تا بتونید حامی ما باشید در ادامه ضبط این آموزش ها و ادامه این مسیر. خب طبق معمول من ابتدا پاورپوینت رو باز کنم. خب قراره روش های مختلف ترسیم دیوار رو تو جلسه 15 هم با هم آموزش ببینیم. ببینید ترسیم دیوار وقتی من میام روی منوی وال، حالا یا از اینکه از سربرگ آرکیتکچر اومده باشم، وال آرکیتکچرال رو دارم و وال استراکچرال، که توی این ترسیم دیوار من دو نوع ترسیم دارم که یکیش ترسیم با لاینه، یکیش ترسیم با رکتنگله. ابتدا هم میخوایم با این دوتا آشنا بشیم چطور با لاین ترسیم کنیم، چطور با رکتنگل. بعد از اون میریم با ترسیم های چند ضلعی، دیوارهای چند ضلعی که محاطی یا محیطی هستند آشنا میشیم. یعنی یک دایره داخلشون محیط شده یا در بیرون اون محاط شده. روش دایره، ترسیم دایره یک دیوار، ترسیمی که با روش آرک باشه، گفتیم شروع، پایان، شعار رو بدیم و مرکز یا پایان رو بدیم. اتصال دو دیوار رو بگیم که چطوری توی دو تا دیوار رو به صورت با یک کمان به هم وصل کنیم. دستور فیلت رو بگیم که تو اتوکد میشناسیم، فیلت رو کار کرده باشید. و با روش های ترسیم بیزی و نیم بیزی آشنا بشیم. بعد از اون میرم توی خود اتوکد یک شکلی رو براتون ترسیم میکنم و میام و اون شکل رو برای شما میارم داخل رویت. اونجا با دستور پیکلاین روی اون شکل تو اتوکد دیوار میکشم براتون. بعد از اون وارد پیک فیس میشم، یک حجمی رو، نمیخوام حجم رو یا مس رو به شما آشنا بدم، یعنی آموزش بدم، خیلی جلوتر باش آشنا میشید. فقط یه حجمی رو میکشنید به یک حجم چطوری میتونید دیوار بدید. و گزینه های این که یک دیوار تا چه ارتفاعی ادامه پیدا کنه، تا چه ارتفاعی میتونه ادامه پیدا کنه و وابسته باشد به لول ها یا نباشد رو بهتون توضیح میدم. خب این مختصری بوده از چیزی که قراره با هم در این جلسه ببینیم. رویت رو باز کنم. یک فایل اتوکد رو هم براتون باز کنم چون بهش نیاز پیدا میکنم تو که صحبت کردیم. ببینید الان من تو تب معماری تو قسمت وال اول دیوارهای معماری رو میبینم، بعد دیوارهای سازه‌ای رو میبینم. ولی برم تو تب استراکچر اول دیوارهای سازه‌ای رو میبینم، بعد دیوارهای معماری. خب من یک دیوار ترسیم میکنم. وقتی میخوام وارد دستور دیوار میشم
دو دستور اول گفتیم یک دستور لاین داریم، یک دستور ریکتنگل. اینها منوی تو تب مودیفای توی در حقیقت پنل درو شما می توانید انواع ترسیمات رو ببینید که الان در موردش صحبت کردم. الان می‌خوام در مورد لاین صحبت کنیم. به صورت خطی برای شما دیوار میکشه. هر موقع کلید اسکیپ از روی کیبورد فشار بدید دستور ترسیم قطع میشه، میتونید بیاد جای دیگه ای ادامه بدید ترسیم، یعنی پشت سر هم دیگه ترسیم نمیکنه. دوباره میتونید قطع کنید جای دیگه ای ترسیم رو ادامه بدید. اما اگر دو بار این کلید رو فشار بدید کلا از دستور ترسیم دیوار خارج میشه. پس کلید اسکیپ اگه دو بار فشار بدم کلا از دستور ترسیم دیوار من خارج میشه. خب یک وال داریم با رکتنگل ترسیم میشه، یعنی شما میتونید با یک مستطیل یک دیوار رو بکشید که الان دارید میبینید. نوع دیگه از ترسیم دیوار رو دارم. گفتیم چند ضلعی ها هستن. این اسکرایب یعنی چند ضلعی من محاط شده تو این، محاط شده تو این، یا اینکه دایره محیط شده تو این. حالا ببینیم این اسکرایب در حقیقت چند ضلعی شما داخل یک دایره قرار گرفت. من کلیک کنم میگه چند ضلعی میخوای بکشی. یکی از آپشن بارهایی که داره اینه که چند ضلعی، مثلا میگم 7 ضلعی میخوام. یک نقطه رو میدم به عنوان مرکزم و حالا این شعاع این چند ضلعی رو در حقیقت شعاع اون دایره‌ای که این چند ضلعی توش قرار بگیره رو انتخاب میکنم و این چند ضلعی من کشیده میشه. ببینید الان 3 ضلع 4 5 6 7 ضلعی، چون اینجا 7 انتخاب کرد. حالا هر چند ضلعی که شما انتخاب کنید توی این دستور، یک بار دیگه بیارم دستور رو مثلا میزنم 50 تا. شما دقت کنید میگه بین 3 تا 36. دیدید؟ یعنی شما نمیتونید کمتر از 3 ضلعی بدید، نمیتونید بیشتر از 36 ضلعی بدید. حالا ببینید چرا؟ چون این دیگه خودش داره شبیه یه دایره میشه. انقدر این اضلاع زیادند خودش داره شبیه یک دایره برای شما میشه. من یک بار دیگه بزنم مثلا بیارم روی 15. ببینید به این شکل 15 تا ضلع. خب بخواید ضلع رو بیشتر کنی الان فکر کنم براتون مشخص تر شد چرا شبیه یه دایره میشه. هرچی این ضلع بیشتر بشه خب باید به خط صاف داره نزدیکتر میشه دیگه. شکست ها داره به میره و اینها هی به خط صاف دارن نزدیکتر میشن. اینو من بیارم روی 10 بذارم باز فکر کنم براتون مشخص تره. ببینید این 10 بود، تونسته بود 10 تا نقطه بذاره یا 20 تا نقطه و اینا رو ترسیم کنه 10 تا در حقیقت ضلع. خب این هم چند ضلعی. یه چند ضلعی هم داریم که در حقیقت شعاع دایره ما شعاع داخلیه. ببینید دایره محیط شده توی این چند ضلعی به این شکل. این هم یه نوع دیگه دیوار بود. یک نوع دیوار دارم ترسیمش با آرک. شروع و پایان و شعاعی که میخوام به این آرکم بدم. یک بار دیگه من این کار رو انجام میدم براتون. ببینید یک شروع تعیین کنم، یک پایان، یک شعاعی که قرار این آرک من داشته باشه. پس این هم براتون تقریبا مشخص شد که
شروع و پایان رو میدید و شعاع رو میگیرید، اون شعاعی که حالا نیاز دارید رو. یک حالت دیگه ای داریم، آرکی میکشیم که مرکز رو میدیم و پایان رو. مرکز رو میدم، پایان رو میدم. حالا اون میزان آرکی که میخوام رو به این شکلتونم ترسیم کنم. یه دقت کنید به ویدیویی که خودش موقعی ترسیم داره به شما نشون میده. به این شکل میگه من این مرکز دیدم، یه پایان دیدم، اینو این شکلی میکشم. یعنی چی؟ یعنی من اگه بیام اینجا یه دیواری رو برای شما به این شکل ترسیم کنم، یه دیواری رو بیام اینجا به این شکل ترسیم کنم، میخوام دیوار من مرکزش اینجا باشه، اون آرک من پایانش اینجا باشه، از اینجا شروع بشه. نگاه کنید من موقع ترسیم میام با این دستور میگم مرکز این دوتا بشه اینجا، پایانش بشه اینجا. و الان با این مرکز و این پایان من نمیتونم رو به اینجا برسونم. ببینید من باید طوری مرکز رو بدم و پایان رو بدم که این به اینجا برسه. خب چطور این کار رو بکنم؟ به این شکل به اینجا میرسونمش. این یه تیکه رو تریم میکنم. اگر میخوام این میزان دیوار رو داشته باشم، این یه تیکه رو تریم میکنم و میتونم اینو بکشم. حالا این بستگی به این داره که شما با چه شعاعی این قطعتون رو در حقیقت ترسیم بکنید. اگر این بخواد اینجا باشه، این دیوار باید اینجا بالاتر باشه تا این به این وصل بشه. حالا دقیقش رو باید بیایم جلوتر و تنظیم کنیم، و نه این به این متصل نمی شود. خب اما یه راه راحت تری وجود داره. مثال زدم که ببینید شما میخوای یه همچین حرکتی انجام بدی، یعنی در حقیقت بیای، ببخشید من دیوار رو پاک کنم، در حقیقت بیای و یه همچین دیواری داری، یه همچین دیواری هم اینجا داری. نیاز حتما از اون سنتر و اند استفاده کنی که این دوتا رو بخوای با آرک به هم وصل کنی. یه دستور ما اینجا داریم به نام تانجانت اند آرک. این چی کار میکنه در حقیقت میاد اینجا رو به اینجا با یه آرک وصل میکنه. یه نقطه شروع بهش دیدی، یه نقطه پایان، با یه آرک برای شما اینو به این وصل کرد. درست شد؟ پس با این حرکت هم میتونیم این ترسیم رو داشته باشیم که خب خیلی راحت تر از اون حرکت قبلی بود که الان دیدید. خب دیگه از دستورهای دیوار چی مونده من بهتون بگم؟ خب ما حالت تانژانت رو هم گفتیم، اند آرک رو میخوایم فیلت رو به شما بگیم. فرض کنیم من الان اینجا این دوتا رو کشیدم، دوتا دیوار رو میخوام اینجا رو یه حالت فیلت بدم، یه حالت انحنا بهش بدم. این کار رو توی اتوکد با فیلت انجام دادم. اینجا این دو دیوار رو انتخاب میکنیم، بعد از شما این شعاع فیلتتون رو میخواد و شما تو این رو به این شکل ترسیم کنید. حتی مثلا من این دیوارها رو به هم وصل کردم. خب میتونم بیام اینجا با دستور والم فیلت رو انتخاب کنم
روی این و روی این کلیک کنم و اینجا اون زاویه‌ای که میخوام ببین بهش بدم، بدون اینکه از اند آرک استفاده کنم. الان با فیلت این دوتا رو در حقیقت تانژانت آرک استفاده کنم، اومدم این دوتا رو با فیلت هم وصل کردم. خب نکته دیگه ای که بخوام از وال به شما بگم الیپسه که برای شما بیزی ترسیم میکنه. شما این نقطه رو انتخاب میکنی به عنوان مرکز، یه طول افقی بهش میدی، یه طول عمودی بابت این بیزی بهش میدی. حالا هر چقدر بخواه، حالا هر چقدر به سمت بالاتر بره خب به دایره نزدیکتر میشیم دیگه. مثلا اینطوری این میشه بیزی، دیوار بیزیشه. اینا همه تیریدی هن دیگه، سه‌بعدی هن، ارتفاع دارن، اینطوری نیست خط باشن و شما تا اینجا ببینیدش. اما یه دستور دیگه وال دارم، اونم اینه که یه نیم بیزی واسه من میزنه. به چه شکل؟ یک مرکزی گیره، یک طول، یعنی یک شروع میگه یک پایان. حالا شما میتونی تعیین کنی که این چقدر در حقیقت این شعاع نیم بیزی شما باشه. به این شکل میتونی یه نیم بیزی بر خودتون بکشید، حالا بسته به جایی که استفاده داره. اما بریم سراغ پیکلاین. فرض کنید من از اتوکد بخوام نقشه بیارم، این برای من اینجا مهم نیستش. من یه دونه اینجا اول اینجا واحدم رو تو اتوکد تعیین کنم، روی متر میذارم واحدم رو، اوکی میکنم، یه مستطیل رو میکشم. بذارید مستطیلم ابعادش درست باشه. مستطیل 5x5 ترسیم میکنم. خب اینجا 5x5 ترسیم شد. حالا میام مووش کنم و از این نقطه میبرمش به نقطه. من اینو نمیخوام بخوام دستور، یعنی شما باید دستور آشنا بشید. میبرمش تو 0 و 0 کنم. خب مستطیلم آوردم توی 0 و 0، 5 متر در 5 متر. بعد مثلا اینجا یه آفستی هم به دیواراش میدم و یه دیواری رو هم به این شکل من ترسیم میکنم. من با یه آفستی حالا به همین شکل من به این شکل. خب این کار رو سیو میکنم روی دسکتاپم. خب چطور فهمیدین هنگ کرده؟ خب من این کار رو سیو میکنم، یه سیو ازش میگیرم روی دسکتاپم به نام تست، مثلا سیوش کنم. خب حالا که سیوش کردم برم سراغ این که وارد رویتش کنم. این ترتیب میام روی سربرگ اینزرت، ایمپورت CAD فعلا و تست رو میزنم. خب این اومد داخل رویت. حالا میرم سراغ من آیتم های دیگر رو براتون پاک کنم. ذره اینجا شلوغ شده، اینا رو یه مقداریشون رو پاک کنم. خب بیم اینجا میخوام حالا دیواری رو ترسیم کنم که با دستور پیکلاین ترسیم بشه. پیکلاین رو میزنم، گزینه ای دارم روی لوکیشن لاین که حالا اینا رو بهتون کامل مفصل توضیح میدم. فعلا میذارم فینیش فیس اکستریور.
و به این شکل اینجا رو که انتخاب میکنم داره برای من دیوار رو ترسیم میکنه. خب برگرد روی تیریدی، ببینید دیوارهای من به صورت کاملا ترسیم شد. با آوردن یه نقشه کد تونستم کلیه دیوارهامو خیلی سریع ترسیم کنم. خیلی خوب. در ادامه من یه سری پاورپوینت بزنم چیزی دیگه که مونده. Select element by face. خب حالت من میخوام حالت پیک لاین رو بهتون بگم، حالت پیک فیس رو میخوایم بگیم. گفتیم در مورد مس میخوایم صحبت کنیم، اما گفتم که الان نمیخوام برای شما مثلا حجمی رو بکشم و اینا، نمیخوام شما حجم رو یاد بگیرید، فقط میخوام یه توضیحی بهتون بدم. خب این رو هم پاک کنیم. ببینید من میخوام بیام در حقیقت یه حجمی رو برای شما ترسیم کنم. بعدش بیایم این حجم رو که با هم ترسیم کردیم ببینیم چطوری میتونیم روی اون حجم دیوار ترسیم کنیم. درست شد؟ خب ببینید که شما الان بخواید وارد این مس و حجم و اینا بشید، من اصلا کاری با این قسمتش ندارم، فقط ترسیم رو انجام میدم. شما فقط ببینید، نمیخوام چیزی رو در حال حاضر شما از این قضیه یاد بگیرید. حجم رو به جاش من بهتون توضیحاتش رو میدم. خب یه حجمی داریم الان به این شکل. فینیش بزنم، ادیتش کنیم و این مثلا یه ذره اینجا میدونم داخل تر، یه ذره از این ور به سمت داخل، مثلا یه ذره شکلش رو تغییرات من توش ایجاد کنم. خب الان یه حجمه برای ما، من رو حالت شیدد میذارم. این الان شما دارید این حجم رو میبینید. خب این حجم رو که الان حالا اینجا وجود داره میخوایم این قسمتش دیوار اختصاص بدیم. بریم چطور باید این کار رو بکنیم. خب من وال رو میزنم، میام گزینه پیک فیس. ببینید برای گزینه پیک فیس سلکتتون رو حتما سلکت المنت بای فیستون اینجا فعال باشه. من یک بار دیگه جاشو میارم. ببینید این زیر مودیفای سلکت elements by face فعال باشه. خب بعد گزینه رو انتخاب میکنم، پیک فیس رو. حالا هم در حقیقت انگار دارم صورت کار رو انتخاب میکنم، هر وجهی از کار رو میتونم انتخاب کنم. این وجه، این وجه. خب خیلی راحت میچرخم میرم این ور، این وجه، میچرخم میام این ور و این وجه. حالا خیلی قشنگ شما دید یک حجم بود و الان دیوارها براش ترسیم شد. فکر نمی‌کنم خیلی سخت باشه و تمرین نیاز داره. باز سوالی داشتید هم پایین صفحه برای من کامنت بذارید، من کامنتاتون رو جواب میدم. پشتیبانی میتونید از طریق واتساپ داشته باشید، یه پشتیبانی هم از طریق سایت خودمون داریم که حالا به زودی بهتون معرفی میکنیم. میتونید از اون طریق هم به ما تیکت بزنید و سوالاتون رو بپرسید. خب بریم اینجا من این حجم رو پاک کنم، بیام اینجا و 3 لول نیاز دارم. میخوام بذار لولامو بیشتر کنم. واسه لولام میخوام 3 متر و 20 باشه اصلا. 3 4 5 6 و مثلا 7 کافی. خب میام تو لول 1، میام تو ترسیم دیوار و اینجا من با لاین
میخوام یه دیوار بکشم. ببینید اولین نکته که از شما پرسه میگه که دیوار روی های باید قرار داشته توی این منوی درافتان تو آپشن بار ترسیم دیوار. یعنی چی؟ یعنی دیواری که شما از سمت لول 1 میکشی به سمت بالا حرکت کنه. اگر رو دپتس باشه به سمت پایین، تو عمق به سمت پایین حرکت کنه، رو های باشه به سمت ارتفاع بالا حرکت کنه. خب میگه که مرتبط باشه به لولی یا نه. یعنی الان شما داری یه دیوار میکشی که داری از لول 1 ترسیمش میکنی، میتونی بگی این مرتبط بشه به لول 3، یعنی از لول 1 تا لول 3 امتداد پیدا کنه. وقتی اینو میذاری دقیقاً این گزینه خاموش میشه. این گزینه وقتی آن کانکتد باشه، یعنی به هیچ لولی وابسته نباشه، روشنه. وقتی لول تعیین کنی براش، یعنی از لول 1 بره تا لول 3 ارتفاعش فرقی نمیکنه. حالا ببین چه فرقی میکنه. من یه دیوار میکشم، خارجشم، میام تو ایست، الان توی الیویشنشم، نمایی پلان نمایی داره نشون میده این از 0 اومده تا 7 متر و 20 قرار گرفته. برمیگردم لول 1، یه دیوار میکشم، بذار اسیوانیم مثلا اگر قرار بود بره تا لول 4، یعنی تا 10 متر و 40 دیوار میرفت دیگه. خب من اینجا یه وال میکشم، دوباره یه دیوار اینجا، اینو میزنم روی آن کانکتد، میزنم 10400 میشه 10 متر و 40. حالا اینو به این شکل دیوار رو ترسیم میکنم، دستور خارجشم، میان توی ماهام میبینم که بله این دیوار هم تا لول 4 اومده. خب چه فرقی میکنه من عدد رو بدم یا اینکه بگم نه لول 3؟ وقتی لول میدم این وابسته است. یعنی چی؟ یعنی من این لول رو بکشم پایین، این دیوار هم کوتاه میشه، لول رو ببرم بالا، دیوار هم بلند میشه. اما اگر بیام لول 4 رو به جای 10400 مثلا بکنمش 11000، ببین دیوار دیگه حرکتی نکرد، دیوار وابستگی به لول نداشت. شما تو تمام حالات سعی کنید طوری ترسیمتون رو انجام بدید که این وابستگی وجود داشته باشه، که اگه موقع تراز ارتفاعیتون خیلی وقتا پیش میاد تو پروژه، مثلا به دلیل مثلا میان نقشه رو بررسی میکنن، یه جایی نیازه که مثلا سرگیره اون سقف، باید مثلا یه ذره این تراز رو پایین‌تر اجرا کرد یا تراز یه ذره برد بالاتر، حالا به هر شکلی. وقتی شما متصل نباشه اینا به هم، اتفاقی که میفته شما دوباره باید این دیوارت رو به اون میزان بلندش کنی. اما اگر از قبل این رو وابسته در نظر گرفته بودی و به یک لول کانکتش کرده بودی، دیگه این مشکل رو شما پیدا نمی کردی. اما بریم سراغ پاورپوینتمون. خب من اومدم به شما موارد مشخص شده های و دپس، متصل بودن یا متصل نبودن و میزان ارتفاع دادن دستی یک دیوار رو به شما یاد دادم. انواع ترسیم های دیوار رو از رکتنگل و لاین، چنزلی محیطی، دیوارهای دایره شکل، دیوارهایی که با آرک کشیده بشه، دو تا دیواری که با کمان به هم وصل کنی، فیلت زدن دو تا دیوار عمود به هم، روش ترسیم های بیزی و نیم بیزی و روش در حقیقت پیک لاین رو که اومدم یه فایل رو از اتوکد آوردم و دیوارا رو برای شما ترسیم کردم داخلش، و روش پیک فیس رو که اومدم یه حجمی رو کشیدم و وجه هاش رو انتخاب کردیم با هم و دیوارها رو بر اساس اون وجه ها ترسیم کردیم رو به شما یاد دادم. یاد داریم گزینه توی select element by face رو انتخاب کنید و دیگه گزینه‌ای برای این جلسه نمیمونه، ولی هنوز دیوار ما تنظیمات داره، هنوز مطالبی هست که باید در مورد دیوار آموزش ببینید. خب امیدوارم که تا اینجای کار استفاده کافی رو از این جلسه برده باشید. تا جلسه آینده شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار.